توی این مسئله یه تیر با سطح مقطع نشون داده شده آورده شده. صورت سوال میگه که ماکسیموم تنش برشی رو توی این تیر پیدا بکنید و تنش برشی رو توی نقطه آ هم به دست بیارید. خب ماکسیموم تنش برشی رو مرکز سطح تیر اتفاق میفته توی یه همچین نقطه ای که بارگذاری به صورت عمودی رو به پایین هست. برای اینکه محاسبه کنیم ماکسیموم تنش رو و تنش رو توی نقطه آ، اول بریم مومان اینرسی سطح رو حساب کنیم، چون میخوایم از رابطه تau مساوی با VQ به IT بریم و مسئله رو حل بکنیم. اول بریم و مومان اینرسی سطح رو به دست بیاریم. خب برای اینکه مومان اینرسی سطح رو به دست بیاریم، من این سطح مقطع رو تقسیم میکنم به چند تا مستطیل کوچکتر. یکی مستطیل اینجا، مستطیل شماره 1 اسمشو بگذاریم، یکی مستطیل این بالا، مستطیل شماره 2 که شبیهش این پایین هم هست، و یکی هم این مستطیل کوچکتر اینجا که مستطیل شماره 3 باشه. خب برای هر کدوم از این مستطیل ها بریم و مومان اینرسی رو پیدا بکنیم. برای سطح 1 یعنی مومان اینرسی I1 من اسم گذاری بکنم. خب این ارتفاع 3 تا 72 هست، منهای کل ضخامت این تیر رو هم داده 6 میلیمتر برای هر قسمت، برای ورقهای هر قسمت. پس میتونم من ارتفاع مستطیل شماره 1 رو به دست بیارم، میشه 3 تا 72 تا منهای 2 تا 6 میلیمتر. 6 میلیمتر از بالا و پایین کسر بکنم ازش. پس این ارتفاع میشود چقدر؟ میشود 3 تا 72 منهای 6 میلیمتر، منهای 12 میلیمتر. 3 تا 72 منهای 12 میلیمتر که میشه تقریبا 204 میلیمتر. پس این طول هست 204 میلیمتر. خب A1 رو اگر بخوایم حساب کنیم میشه 1/12 عرضش که هست 6 میلیمتر، ارتفاعش هم هست 204 میلیمتر، 204 میلیمتر به توان 3 و اگر ضرب در 10 به توان منهای 12 هم بکنم برای اینکه تبدیل بشه به متر به توان 4، مومان اینرسی سطح 1 میشه 4/24 ضرب در 10 به توان منهای 6 متر به توان 4. این مال سطح 1. سطح 2 چی؟ مومان اینرسی سطح شماره 2. سطح شماره 2 خب عرض این تیر 192 هست. پس اگر 192 رو 2 تا 6 میلیمتر از سمت چپ و راست ازش کم بکنیم، 192 منهای 12 میشه 180. پس این عرض 180 هست. خب سطح شماره 2 میشه 1/12 مومان اینرسیش، 1/12 عرضش که هست 180، ارتفاعش هم که هست 6 میلیمتر به توان 3. خب اینجا مومان اینرسی رو من حول خطی که از مرکز سطحش بگذره پیدا کردم. من مومان اینرسی رو حول این خط میخوام، خطی که از مرکز سطح کل جسم میگذره. پس نیاز به انتقال هم داره. خب برای انتقال چیکار میکنیم؟ می نویسیم که به اضافه با مساحتش که هست 180 ضرب در 6 ضرب در فاصله مرکز سطح ها. خب 204 تقسیم بر 2 میشه 102 تا لبه ورق داریم. یه ضخامت 6 میلیمتر هم داریم که بایستی 3 میلیمترش رو اضافه کنیم. 102 به اضافه 3 میشه 105 تا. پس فاصله مرکز سطح مستطیل شماره 2 تا مرکز سطح کلی جسم 105 میلیمتر. پس ضرب در 105 به توان 2. کلش رو ضرب در 10 به توان منهای 12 هم میکنم برای اینکه تبدیلش بکنم به متر به توان 4. مقدار این میشه 11/91 10 به توان منهای 6 متر به توان 4. خب سطح شماره 3 I3. سطح شماره 3 خب عرضش که 6 میلیمتر هست، ارتفاعش هم 72 میلیمتر هست، 72 ضرب در به توان 1/12 1/12 6 ضرب در 72 به توان 3. خب نیاز به انتقال هم داره، یعنی من مومان اینرسی رو حول خطی حساب میکنم که اینجا هست، در صورتی که حول کل خطی که از مرکز سطح کل جسم بگذره میخوام به دست بیارم. خب این فاصله چقدر هست؟ این فاصله میشه نصف 72 تا از این طرف، نصف 72 تا از اون طرف، میشه 72 میلیمتر. پس فاصله محورهاش 72 میلیمتر هست. پس میذارم
به اضافه با مساحت 6 ضرب در 72 ضرب در فاصله که هست 72 میلیمتر به توان 2. این رو هم ضرب در 10 به توان منهای 12 میکنم و اگر این رو حساب بکنیم مقدار I3 میشه 2/43 ضرب در 10 به توان منهای 6 متر به توان 4. خب حالا به عنوان رسید کل جسم رو میخوام پیدا کنم. I توتال چقدر میشه؟ این زیر بنویسم. I توتال چقدر میشه؟ I توتال میشود I مجموع میشود یه دونه I1 داریم که هست 4/24 به اضافه یه I شماره 2 داریم که 2 تا ازش وجود داره، پس به اضافه 2 تا 11/91 و یه I شماره 3 هست که ازش 4 تا وجود داره، پس به اضافه 4 تا 2/43 10 به توان منهای 6 هم که برای همش هست میتونم فاکتور بگیرم ازش. اینجوری میتونم I توتال رو به دست بیارم. I توتال میشه 37/8 ضرب در 10 به توان منهای 6 متر به توان 4. خب این موانیرسی کل جسم. حالا میخوایم بریم سراغ محاسبه تنش ماکسیموم. تنش ماکسیموم روی مرکز سطح جسم اتفاق میفته. تنش ماکسیموم روی مرکز سطح جسم اتفاق می‌بینیم توی یه همچین نقطه‌ای. پس من لازمه کیوی ماکس رو حساب کنم. کیوی رو برای مرکز سطح حساب کنم. خب کیوی ماکس یا برای مرکز سطح کیوی ماکس میشه چی؟ کیو هست آ ضرب در وای بار. آ ضرب در وای بار. برای مرکز سطح اگر حساب کنم من یه مستطیل اینجا دارم، یه مستطیل اینجا دارم و 2 تا مستطیل هم سمت چپ و راست دارم. خب حساب میکنم دونه بدونه. برای مستطیل اول کیو میشه مساحتش. خب اگر کل ارتفاع 204 باشه نصفش میشه 105 تا. پس میشه کل 200 نصفش میشه 102 تا. پس میشه 6 ضرب در 102 این میشه مساحتش ضرب در وای بار فاصله مرکز سطحش تا مرکز سطح کلی جسم. خب میشه نصف 102 که میشه 51. این مال سطح شماره 1 به اضافه با سطح شماره 2 این مستطیل بالا در نظر بگیریم. مساحتش میشه 180 ضرب در 180 ضرب در 6 ضرب در خب فاصله مرکز سطحش تا مرکز سطح کلی جسم میشه یه 102 تا داریم، یه دونه 3 میلیمتر که قبلا هم حساب کرده بودیم 105 میلیمتر. پس ارتفاعش میشه 105 میلیمتر ضرب در 105 میلیمتر. دیگه چی داریم؟ به اضافه خب 2 تا مستطیل کوچولو هم سمت چپ و راست داریم. پس به اضافه با 2 تا مستطیل ها هم مساحتش 72 ضرب در 6 هست ضرب در فاصله مرکز سطحشون تا مرکز سطح کلی جسم که همون 72 میلیمتر هست. پس ضرب در 72. کل این عبارت رو ضرب در 10 به توان منهای 9 میکنم که تبدیل بشه به متر به توان 3. اگر کیو رو حساب بکنیم میشه 206/8 ضرب در 10 به توان منهای 6 متر به توان 3. خب این کیو. حالا میتونیم تنش ماکس رو حساب کنیم. پس تو ماکس برابر با وی نیرو چقدر بود تو صورت سوال داشتیم؟ نیرو رو داشتیم 125 کیلو نیوتن. پس تو ماکس میشه 125 کیلو نیوتن این وی ضرب در کیو رو که پیدا کردیم 206/8 10 به توان منهای 6 تقسیم بر آی مومنت اینرسی رو این پایین داریم 37/8 10 به توان منهای 6 ضرب در تی ضخامت. خب ضخامت هم که 6 میلیمتر هست توی این مقطع. پس ضرب در 6 10 به توان منهای 3. میتونیم تنش ماکس رو به این صورت حساب کنیم که مقدارش میشه 114 مگا پاسکال. این مال تو ماکس. خب دیگه چی میخواد؟ قسمت ب صورت سوال از ما میخواد که تنش رو توی نقطه آ پیدا بکنیم. توی نقطه آ یعنی اینجا این مقطع.
خب توی این مقطع من بایستی این Q رو حساب بکنم. پس برم Q رو برای نقطه A حساب کنم. Q برای نقطه A برابره با. خب یه مستطیل افقی دارم که سطح مقطعش میشه که کیوش میشه 180 مساحتش ضرب در 6 میلیمتر ضرب در فاصله تا مرکز سطح میشه چی؟ میشه همون 105 میلیمتر، یعنی 102 میلیمتر به اضافه 3. پس ضرب در 105 میلیمتر به اضافه 2 تا مستطیل کوچولو دارم. پس به اضافه 2 تا 72 ضرب در 6 ضرب در 72 میلیمتر هم فاصله است، یعنی این مقدار به اضافه این مقداری که قبلا حساب کردیم میشه کیوی نقطه آ. میتونم ضرب در 10 به توان منهای 9 هم بکنم برای اینکه تبدیل بشه به متر. خب کیوی آ رو اگر حساب بکنیم میشه 175 ممیز 6 دهم ضرب در 10 به توان منهای 6 متر به توان 3. خب میتونم حالا تو نقطه آ رو حساب کنم. تنش برای نقطه آ میشه V نیرو که بوده 125 ضرب در 10 به توان 3. Q رو پیدا کردم 175 ممیز 6 دهم 10 به توان منهای 6. مومان اینرسی رو داریم 37 و 8 دهم 10 به توان منهای 6. ضخامت هم توی این نقطه همچنان 6 میلیمتر هست. پس ضرب در 6 ضرب در 10 به توان منهای 3. مقدار تنش رو توی این نقطه حساب کنیم میشه 96 ممیز 8 دهم مگاپاسکال تنش توی نقطه آ.